سامانه دفاعی موشکی S400. سامانه‌ای که نظرات خیلی متفاوتی در مورد اون داده میشه. تو بعضی از منابع جز 10 سامانه برتر دفاعی دنیاست و حتی بهترین اونا شناخته میشه. ولی بعضی دیگه اونو فقط یه شو تبلیغاتی روسیه میدونن. تو این ویدیو سامانه دفاعی S400 رو بررسی میکنیم. از اجزا و نحوه عملکرد اون گرفته تا عیبای اون. پدافند S400 که نسخه تکامل یافته سامانه S300 سال 2007 وارد خدمت شد. S400 از 3 بخش اصلی تشکیل شده: واحدهای راداری، قسمت لانچر و موشک‌ها و واحد فرماندهی و کنترل. بخش راداری S400 از 3 رادار اصلی تشکیل شده. اولین اونا رادار 91 N6E معروف بیگ برده. این رادار مسئول کشف و رهگیری اهداف تو برد بلنده. بیگ برد میتونه هواپیماها و موشک‌های بالستیک و کروز رو تا برد 600 کیلومتر شناسایی کنه. این رادار میتونه همزمان 300 تا هدف رو شناسایی کنه که اونو تبدیل به یکی از قوی‌ترین رادارهای دنیا کرده. رادار دوم، رادار 92 N6E معروف به گریوستون به معنی سنگ قبره. از این رادار چند منظوره برای رهگیری اهداف و هدایت موشک‌ها تو مرحله درگیری استفاده میشه. این رادار اطلاعات هدف رو به مرکز فرماندهی و پرتابگرا میده. رادار گریوستون میتونه 36 هدف رو رهگیری کنه و 72 تا موشک رو همزمان هدایت کنه. برد این رادار حدود 400 کیلومتره. رادار سومم رادار 96L6E. از این رادار برای شناسایی و رهگیری هدفایی که تو ارتفاع پایین پرواز میکنن استفاده میشه و برد اون حدود 300 کیلومتره. این 3 تا رادارهای اصلی S400. ولی با توجه به نوع عملیات، رادارهای آپشنال دیگه‌ای هم مثل رادارهای 40V6M و 59N6E برای افزایش کارایی پدافند وجود داره. S400 از لانچرها یا همون پرتابگرای سیار استفاده میکنه. این لانچرها طوری طراحی شدن که بتونن سریع مستقر بشن و سرعت بارگیری موشک هم توی اونا بالاست. S400 از موشک‌های مختلفی برای هدف‌ها و فاصله‌های مختلف استفاده میکنه. اولین اونا موشک‌های 40N6. اینا موشک‌های برد بسیار بلند هستن و برد اونا تا 400 کیلومتر میرسه. گروه دوم موشک‌های برد بلند 48N6E که برد اونا تا 250 کیلومتر و برای رهگیری هواپیماها و موشک‌های بالستیک طراحی شده. موشک بعدی موشک برد متوسط مدل 9M96E2. برد این موشک‌ها 120 کیلومتره. و در نهایت موشک‌های کوتاه برد 9M96E که برد اونا 40 کیلومتر و از اونا برای مقابله با اهداف مانورپذیر مثل جنگنده‌ها یا موشک‌های کروز استفاده میشه. پست فرماندهی 55K6E مرکز اصلی فرماندهی و کنترل S400. این مرکز اطلاعات رادارها و اهداف رو دریافت میکنه و فرمان حمله رو صادر میکنه. مرکز فرماندهی توسط یک کامیون کاماز 40301 حمل میشه. این مرکز میتونه تهدیدهای مختلف رو بر اساس سرعت، برد، ارتفاع و خطر اونا اولویت بندی کنه. مرکز فرماندهی S400 میتونه با سایر سیستم‌های هوایی هماهنگ بشه و یه شبکه دفاع یکپارچه رو تشکیل بدن. خب بریم سراغ نحوه عملکرد S400. فقط قبل از اون ممنون میشم ویدیو رو لایک کنید و کانال رو سابسکرایب کنید. نحوه عملکرد S400 به این شکله که رادار بیگ برد اهداف پرنده رو شناسایی میکنه و اطلاعاتش رو به مرکز کنترل و فرماندهی میفرسته. مرکز فرماندهی اطلاعات رو تحلیل میکنه و اگه تشخیص بده که اونا موشک‌ها یا پرنده‌های دشمن هستن، فرمان شلیک رو به لانچرها میده که تو این مرحله با توجه به برد، سرعت و سایر شرایط هدف
یکی از 4 نوع موشک‌هایی که قبلا گفتیم شلیک میشه. S-400 برای هر هدف 2 تا موشک از یه نوع شلیک میکنه که اگه یکی به هدف نخورد، دومی بتونه هدف رو بزنه. موشک‌های شلیک شده توسط رادار درگیری گریوستون هدایت میشن. رادار گریوستون موشک‌ها رو بر اساس موقعیت دقیق هدف هدایت میکنه. تو بعضی موارد تهدیدهایی شبیه موشک‌های کروز یا پهپادا تو ارتفاع کم پرواز میکنن تا از پوشش زمین برای مخفی شدن از دید رادارها استفاده کنن. تو این موارد رادار 96L6E اهداف با ارتفاع کم رو شناسایی میکنه و مرکز فرماندهی دستور شلیک موشک‌های میان برد رو صادر میکنه. یه نکته که باید بگیم اینه که بردهایی که برای رادارها گفته شد بیشترین برد تشخیص اوناست. در واقع برد شناسایی رادارها بستگی به اندازه هدف، سرعت اونا و رادار گریز بودن اونا داره. قیمت هر واحد پدافند S-400 حدود 500 میلیون دلار و تو سال 2021 قیمت هر واحد S-400 برای سایر کشورها حدود 1 میلیارد و 250 میلیون دلار بود که معادل 1 میلیارد و 449 میلیون دلار تو سال 2024. یکی از مشکلات S-400 هزینه‌های زیاد نگهداری و همچنین آموزش اونه. S-400 یه سیستم پیچیده است که برای کار با اون نیاز به آموزش و زمان زیادیه. یکی دیگه از مشکلات S-400 انحنای زمینه، چون رادار اصلی اون که برد زیادی داره به صورت مستقیم شناسایی میکنه و تهدیدایی که تو ارتفاع کم پرواز میکنن میتونن خیلی به S-400 نزدیک بشن. اگرچه گفتیم که یه رادار ویژه برای شناسایی این تهدیدات تو پدافند وجود داره، ولی به هر حال هر چقدر موشک‌ها و پهپادهایی که تو ارتفاع کم پرواز میکنن به S-400 نزدیکتر بشن، خطر اونا هم بیشتره. S-400 توسط چین، هند، ترکیه، الجزیره و بلاروس خریداری شده. این سامانه تو جنگ روسیه و اوکراین حضور گسترده‌ای داشته. در طول این جنگ بخش‌های مختلف مثل مرکز کنترل پدافند یا رادارهای اون مورد حمله قرار گرفته. حتی مقامات اوکراینی گفتن که چند تا پدافند S-400 رو به طور کامل نابود کردند. همین موارد باعث شده که بعضی ادعا می‌کنند که سامانه S-400 کارایی زیادی نداره. نظر شما راجع به این سامانه چیه؟